با عرض سلام و درود گرم به شما بینندگان محترم، نوید محمدزاده هستم با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون. امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشید. خب همینجور که در برنامه هفته پیش دیدیم، بنده اومدم یه سری تمرینات گرم کردن بدن رو نشون دادم که در نهایت هم به اینجا رسیدیم که بدن رو بایستی گرم بکنی، آماده بشه برای انجام یک کار سنگین تر. حالا فرض بعدی میذاریم که ما بدن رو گرم کردیم، هم مفاصل و مایچه ها آماده شدن و از یک طرف هم قلب و دستگاه گردش خون و دستگاه تنفس ما آماده شد. بعد میریم یا یه سری بر مبنای فعالیت ها و ورزش هایی که یک نفر دوست داره، یکی میره جیم، یکی میره وزن برداری، یکی هر رشته‌ای رو که انجام داده 1 ساعت 1 ساعت و نیم تمرین انجام داده، یا یک سری تو کارهای فیزیکی کارشون انجام دادن. در آخر کار ما بایستی بدن رو دوباره سرد بکنیم که این بافت‌ها اون خاصیت ارتجاعیشون رو حفظ بکنن و اون مواد زائد از بافت خارج بشه. خب برای این کارم باز از همکارم النا خواهش میکنم که بیاد کمکمون بکنه و حتما باز مثل همون حرکت‌های وارمینگ آپ شما میتونید اینها رو هم به طور طبیعی بعد ورزش 3 دفعه 4 دفعه کافیه، ولی شما میتونید بیشترم انجام بدین یا در طی روز چند دفعه تکرار بکنید. منتها فرقی که تکنیک های کششی دارن اینه که شما بایستی حتما بدنتون گرم شده باشه بعد کش بیارید. اگه مایچه‌ای که گرم نشده شما بخوای مورد کشش قرار بدین، باعث میشه که یه سری آسیب های جزئی به سلول های مایچه وارد بشه. بنده شخصا بیماری را دیدم که این صبح شده بوده و رفته یهویی بدنش رو کش آورده بود و رفته بود کشش پشت پا رو انجام بده که خیلی راحت میره تاش توز میکنه. وقتی که رفته بود پایین یه پاپ اینجا شنیده بود. وقتی که بنده معاینه کردم یهو دیدم چیزی قلمبه میشه اونجا. گفتم این چیه؟ گفت که من صبح از خواب پا شدم رفتم کش آوردم مایچه پشت پامو، یهویی پاره شده تاندون همسترینگش. پس حتی تحقیقات دیگه هم ثابت کرده که وقتی مایچه گرم نباشه و کش بیاری یهویی، احتمال داره این فایبر تیشوهای کوچک رو پاره بکنه. به همین خاطر بایستی بدن شما همیشه گرم بشه اول، و به همین خاطر هم هست که میگم بعد از ورزش کشش انجام میدیم. خیلی وقتا تو باشگاه ها و جیم ها میبینین که مردم میان اونجا به جای اینکه بدن رو گرم بکنن شروع میکنن یه سری حرکت های کششی برفرض دستشون میکشه. حالا اینا هم خوبه یکم، ولی به هر حال اثرات اصلی تمرین ها و تکنیک های کششی موقعیه که بدن شما به طور حسابی گرم شده باشه و به همین خاطر بعد از انجام کارهای روزانه و یا تمرین های باشگاه و غیره بهترین فرصت و موقع است که شما کششی ها رو انجام بدین. خب بر مبنای نوع تمرین و کار و فعالیتی که شما داشتین یه سری مایچه ها رو شما مورد استفاده قرار دادین و کار کشیدن ازشون و اونها رو شما مورد کشش قرار میدین. یکی پا کار کرده تمرینای پا رو کش میاره، یکی دست کار کرده تمرین دست، و یکی شونه و سرشونه تمرینای این قسمت ها رو مورد کشش قرار میده. باز هم اشاره میکنم که خیلی از این تکنیک ها رو یا همشون کسایی که یه آسیبی در قسمتی از بدن هم دارن باز میتونن با عنوان تمرین برای بهبودی اون آسیب استفاده بکنن. برفرض که گردن درد داره کشش های گردن رو انجام بده، یکی زانو درد داره کشش های پا و زانو رو انجام بدین که اثرات خیلی مفیدی داره. به عنوان مثال در 10 بیماری مچ پا ما متوجه میشیم که تاندون آشیل در واقع کوتاه شده و باعث آسیب میشه در خیلی از مواقع. به همین خاطر اون تون مایچه و اون فلکسیبیلیتی یا اون خاصیت ارتجاعی مایچه رو شما با این کشش ها میتونید مرتب حفظ کنید و بهتر و بهتر بکنید. مخصوصا برای بدنایی که خشکه کششی خیلی لازمه و بایستی مرتب انجام بدن که اینا رو من برای اینکه شما یک پکیج کامل این کشش ها را داشته باشین برای اکثر گروه های مایچه‌ای بدن نشون میدم که هر قسمت شما لازم داشتین و یا اگه هم در حالت کلی همه بدن شما میتونید خود این کشش ها رو هم بعد اینکه اون گرم کننده ها رو انجام دادین
به طور مداوم انجام بدین. خیلی خب، میریم از قسمت سر و شونه شروع میکنیم. یه سری از اینا رو در حالت ایستاده، یه سری رو در حالت نشسته و یه سری هم با کمک یه سری وسایل دیگه ما انجام میدیم که اولینش برای مایچه های سینه نشون میدیم که خیلی مفیده و باعث میشه که نفس کشیدنتون راحت بشه و همچنین کمک میکنه به پاسچر شما. خب دستا رو میذارین رو سینه و سر و بدن صاف، خیلی راحت میریم به عقب. قشنگ وقتی به آخر رسیدین همینجوری نگه میدارین. همه تمرینای کششی را 20 تا 30 ثانیه میتونید نگه دارید، منتها بعد ریلکس میکنی و دوباره میذاری و میری عقب. خیلی تمرین خوبیه، تمام بافتای جلوی مایچه شونه شما رو میکشه و از یک طرف هم یه تمرین خوبیه برای پاسچر شما و حالت فرم بدن شما، چون این از این ور قوی میکنه پشت شونتون رو. خب این یکی اولی برای مایچه های سینه بود. یکی بعدی برعکسش، دستا رو به هم قفل میکنید و میکشیم به جلو. میکش جلو، بکش جلو، بکش جلو، مور. آفرین، میکشیم به جلو و این بین turn this way please، این دوتا استخون شونه که اینجا هستن، اینو الان شما به اون ور میکشین. این استخون شونه هم باز با این مایچه به ستون فقراتتون وصل شده که وقتی اینا رو میکشید اینا همه ریلکس میشن و خشکی و تنشنی که اینجا داشتین رو از بین میبره. یکی بعدی go all the way above your head، pull it میکشین قشنگ به بالا. حالا میتونید رو برین رو پنجه ها on your toes please، میکشین بالا قشنگ. تمام این مایچه ها و بافتای این بغل، زیر بغل شما در واقع کش میاد که خیلی مؤثره. خیلی خوب، هم on your toes feet now keep it there now. میتونین به بغل خم بشین در همین حالت. آفرین، که تمام این مایچه و همچنین مایچه شکم و کش میاره که تمام اینا رو میتونید هر کدومشون رو 3 دفعه و 20 ثانیه نگه دارین. now the other side please و میایم به این ور قشنگ کش میارید که برای که برفرض یکی زیر بغل کار کرده، یکی تمرینای شکم انجام داده که میتونه به این حالت کش بیاره. That's great, thank you. خب یکی بعدی میریم به مایچه های خود شونه و گردن میپردازیم. go for this one. این کشش رو بنده اولین بار 7-8 سال پیش تو سایت هم هست، میتونید ببینید. اینو بنده دیزاین کردم و هنوزم میبینم خیلی سایت های دیگه استفاده میکنن. خب این دست رو قشنگ از پشت سر میچرخونید، هول میدین تا عقب. بعد که این رفت دست دیگر رو میارید، گردنتون رو میگیرید و به همون سمت هم این دست رو به این سمت میکشید به طرف لفت و هم این گردن رو که از جلو هم اگه بخوایم نشون بدیم در واقع در این حالت خیلی کامل میکشید تا آخر و نگه میدارین 30 ثانیه. و همیشه موقع کششی ها نفس عمیق خیلی مؤثره که اون مواد زائد رو تخلیه بکنید از بدنتون. That's fine, thank you. و برعکسش هم opposite side، دوباره دست رو به این صورت فیکس میکنید و کش میارید. خب یکی بعدی that's fine, thank you. دست رو پشت سر میذارید و چونتون رو به طرف سینه‌تون میارید. دوباره 3 دفعه تکرار میکنید و 20 ثانیه حداقل نگه میدارید که تمام این بافتای پشت گردن و بالای ستون فقراتتون کش میاره. یکی بعدی مقابلش رو دوباره دستا رو زیر چونه میذارید و میکشید به طرف سقف. Now with the hands push all the way towards ceiling. آفرین، که در این حالت باز میتونید ببینید که تمام مایچه های جلوی گردن، خیلی این جلوی گردن اهمیت نمیدن، در صورتی که این دوتا مایچه جلوی گردن مرتب گردن رو به جلو عقب خم میکنه و خیلی حائز اهمیتی که کش آورده باشین. خب در حالت ایستاده، برای اینکه ما فیلم میگیریم و اینا یکم سخته، من همه کشش‌های حالت ایستاده رو نشون میدم. بعد میریم برای اسپسیفیک باز مایچه‌های بغل بدن و شکم رو بکشین. یه دست رو اینجا بذارید، یکی دیگه رو بیاریم بالا و قشنگ به بغل خم بشید. دوباره تمام این مایچه‌های بغل به طور دقیق تر کش میاد که دوباره برای دو طرف تکرار میکنید. That's fine as well. و یکی بعدی، حالا دستا رو میذاریم پشت کمر و
این برای مایچه‌های جلوی پاست و جلوی ران تقریبا از اینجا به اینجا وصل میکنه و حالا به عقب خم میشین و به سقف نگاه میکنید که مایچه‌های شکم و جلوی ران شما کش میاد که خیلی مفیده. و یکی بعدی Elena, you can bring the same technique but put your hands and now bend. آفرین. یکم زانوهاتون رو به جلو خم میکنید که تمام وقتی انجام بدین مورد کشش قرار میگیره. ازتون حتما تقاضا میکنم که این تمرین‌ها رو یا نوت بردارین یا همزمان انجام بدین که یادتون نره و اگه هم یادتون رفت برنامه تو آرشیو هست، نگاه بکنید، باور کنید، امتحان بکنید، 2 هفته بعد تاثیرش رو بیماریتون یا رو بدنتون در کل متوجه میشید. برای دست‌ها الان یه سری کشش‌ها نشون میدیم. یکی این حالته که دستتو این فینگرم بذار زیرش، آفرین، بازو صاف، این 2 تا انگشتا رو فیکس میکنید با این دست دیگه و قشنگ میکشید تا عقب، نگه میدارین و برعکسش برای بالای ساعد میکشید تا عقب و نگه میدارید. خب همین کار رو باز در یه حالت دیگه میتونید انجام بدید که put your hands on the table please. تمام فینگرها on the table. عالی. حالا دستاتو میذارین و سر و سینه‌تون رو به عقب خم میکنید، یکم میارین عقب، آفرین، که تمام اینا کش میاد. و باز میتونید برعکسش هم یکم از این حالت بذارید و کش بیارید که تمام این مایچه های اینا کش میاد. مخصوصا برای کسی که کامپیوتر کار میکنن یا تو کارخونه ها کار میکنن، خیلی کشش های خوبی میتونین انجام بدین. خب اینا تقریبا ما تمام مایچه های گردن و شونه رو انجام دادیم. یه سری دیگه هست که حالا رو صندلی باز در حالت نشسته برایتون نشون میدم. در همین حالت میریم تمرینای کششی پا را نشون میدیم که پاها را چفت میکنیم به هم دیگه و زانوتون همیشه باید صاف باشه. در این حالت میرین تا جایی که میتونید. اگه کسی که بدنش خشکه تا اینجا اومد، نگران نباشید، همینجا نگه دارید. 3 دفعه تکرار بکنید. هی میایم بالا، نفس عمیق میکشید و دوباره میرین پایین. این دفعه که برین پایین متوجه میشین که یه چند سانت بیشتر تونستین برین. کسی هم که نمیتونه بره، همونجوری گفتم همینجایی که میرسین وایستین، همینجا وای میسی 30 ثانیه نگه میداری. بعد دفعه بعد که انجام میدی میبینی یک نیم سانت بالاتر میری، نیم سانت بالاتر میری، نیم سانت بالاتر میری. هر دفعه که شما بدنتو کش بیاری متوجه میشین که یه نیم سانت حداقل بیشتر میرید. پس این برای one more time please. این برای مایچه‌های پشت پاست که کش میاره و خیلی مفیده. همین حالت رو برای کسانی که خیلی ورزشکاران و قویان در یه حالتهای خیلی دیگه میتونن انجام بده. هر جا که اندازه 1 متر 1.5 متر ارتفاع داشته باشه، پاتون رو اینجوری میذارین. اولین کاری که میکنین زانوتون رو به پایین فشار میدین که این زانو صاف باشه. بعد با 2 تا دست میرسین قشنگ به پنجه پاتون و این پنجه پا رو هم یکم به جلو بکشید. برای ماچه پا مخصوصا 30 ثانیه حتما نگه دارید، 3 دفعه تکرار بکنید. بعد در همین حالت پا رو میچرخونید داخل. الان مایچه های داخلی ران پا کش میاد. باز 3 دفعه تکرار میکنین، 30 ثانیه تکرار نگه میدارین و بعد میچرخونید بیرون که باز مایچه های اون ور پا کش میاد. که تمام اینا رو در بیماری ها و ناراحتی خاص خودش هم میتونه انجام بدی. در همین حالت Elena, relax your feet. این پا را اینجا لبه میز میذارین، jump slightly forward. اوکی. حالا وزنتون رو میندازین رو زانوتون و خیلی راحت به جلو میرید که الان آکیلیس اینجا کش میاد، مال ران از اون ور کش میاد و از این ور مایچه باسن کش میان که خیلی ها اهمیته. حالا همه اینا رو همونجوری گفتم 3 دفعه تکرار میکنی. یکی بعدی این پاتو اینجا میخوابونی، آفرین، فشار مواظب باشین فشار به زانوتون نیارین، اینو حالت 90 درجه باشه تقریبا. بعد قشنگ روی اون میز یا مبل یا بار وزنتون میندازین، این زانو رو هم صاف نگه میدارین و حالا میریم به جلو خیلی راحت. کسانی هم که بدنشون خشکه فشار نیارن، خیلی یواش برین جلو که این مایچه باسن و کش میاره. That's fine Elena.
و پای دیگه را show very quickly the next legs as well, the next one. همه اینا رو تکرار میکنید. خب پس اول تاش توز میکنید، بعد به داخل و بعد به بیرون و هر کدوم رو 3 دفعه تکرار میکنید. 30 ثانیه نگه میداریم. بعد در این حالت که این مایچه های مختلف دیگه رو کش میاره و یکی آخریش هم در این حالته که قشنگ میرین جلو از کمر شما که کش میاد تا باسن شما. اوکی؟ در همین حالت میریم مایچه روی حالت قدم وای میستین و به روی زانوی جلو خم میشین. ببین این تاندون آکیلیس و مایچه ساق پاتون رو کش میارین که خیلی کشش خیلی خوبیه و switch the other side now و تکرار میکنید خیلی راحت. 30 ثانیه نگه میدارین و 3 دفعه تکرار میکنید و الی آخر. در حالت دراز کشیده باز میتونید 10 ها کشش انجام بدین. برای ناحیه کمر خیلی خوبه. bend your both knees. now 2 تا زانو و سر رو this first one is better. bring your knee and chin together. در این حالت باز کشش خیلی خوبی زیر ارزم به حضورتون که پایین کمرتون حس میکنید. و یکی بعدی هر یه پا را همزمان میتونید انجام بدین. تمام اینا 3 دفعه 30 ثانیه نگه میدارید. و یکی بعدی that's fine as well. این پا رو میندازین رو این، بعد یا در این حالت میکشین تا قشنگ برین تا جلو یا relax your hand please. یه دست رو پشت این میذارید. Give me the other hand as well please. This one around here. نه با این 2 تا dست این پا رو میکشین به طرف سینه، با این پا هم هول میدید که اونم خیلی کشش خوبیه. Now the next one both knee together and bring to the side. به طرف بغل میکشید و اونورم برعکس. خیلی عالی. Now come and sit please. Keep your leg straight. یکی بعدی در این حالت میان تاش توز میکنید که بازم کشش پشت پا و باسن و اینا هست. حالا یه پا را خم میکنید. خیلی خوب. حالا این پا را تاش توز میکنید دوباره. 30 ثانیه نگه میدارید و 3 دفعه تکرار میکنید. و یکی بعدی مثل هم در این حالت put your hands on your knee. now push your knee down. دستا را قشنگ میذاری اینجا و push down. همونجوری که گفتم هر مایچه رو ما در حالت مختلف 1-2 حالت حداقل نشون دادیم که کشش میدیم بهش و یکی که به دیوار تکیه میدادیم یا به یک وسیله‌ای که در حالت قدم ها میسن برای مایچه پشت پا. چون مایچه پشت ساق پا خیلی مهمه، بنده یه حالت دیگه کششی هم نشون میدم براتون که اینم سعی کنید انجام بدید. در یه جایی که نرده داره برای افراد مسن هم خیلی سیفه، برای بچه‌ها برای همه میتونن انجام بدن. در جلوی پله وای میستین، پنجه پاتون رو جلوی پله میذارین و روی 2 تا پاشنه میریم پایین. 30 ثانیه تکرار میکنید، نگه میدارید و 3 دفعه تکرار میکنید. بعد on single leg میتونید روی یک پا همین کار رو بکنید. 2 تا put your both hand on the handle please, rail handle. در 2 تا دستتون میگیریم به لبه پله و باز روی پاشنه میریم پایین. قشنگ نگه میدارید که خیلی کشش خیلی خوبیه برای ناحیه گردنشونه. یا بعد تمرین ورزشی دستتون رو به بغل صندلی که روش نشستین فیکس میکنید. بعد تمام بدن رو میکشید تا آخر. بعد که به آخر رسید همونجا نگه میدارید. دست دیگر رو میاریم بالای سرتون رو میگیرید و هم بدن و هم گردن رو قشنگ تا آخر میکشید و تمام این مایچه ها الان کش میاد، هم مایچه دست هم مایچه گردن. و همین حالت رو 3 دفعه تکرار میکنید برای 2 طرف. یکی بعدی بدن کاملا در این حالته، فقط سرتون رو leave it to me please میچرخونید تا عقب. بعد دست رو پشت سر میذارید، باز در این حالت میکشید و نگه میدارید 30 ثانیه و 3 دفعه تکرار میکنید که این هم حرکت خیلی خوبیه و امیدوارم که اینها رو به طور مداوم انجام بدیم و استفادهش ببرین. یکی دیگه که cross over your legs، همون حالت هایی که قبلی هم نشون دادیم. در این حالت 2 تا تمرین داریم. First you put both hands on here
اول زانوتون رو فشار میدین به طرف پایین که اثرات خیلی خوبه برای ناراحتی های هیپ و مفصل رانتون داره. 3 دفعه تکرار میکنین، 3 دفعه 30 ثانیه نگه میدارین و یکی بعدی هم در همین پوزیشن میرین تاش توز میکنید که قشنگ میرید bend your neck as well relax تا پایین میرید که اینم باز برای مایچه باسن شما کش میاره که خیلی اثرات خوبی داره. به هر حال اینا کشش‌های کلی بود که that's final نه thank you. اینا کشش‌های کلی بود که برای شما نشون دادم. وقتی پیش ما فیزیوتراپیست‌ها میایین، ما بر مبنای آسیب و بیماری و مشکلات ژنتیکی و پاسچر و فرم بدن و سن و ده‌ها شرایط دیگه یه سری تکنیک‌های جدید و مختص بیماری و ناراحتی شما هم به شما میدیم که باعث میشه بهبودی سریعتری پیدا بکنید و بیماریتون سریع از بین بره و خوب بشه. به هر حال در شروع سری جدید برنامه‌مون هستیم. تکنیک‌های خیلی خوبی رو برای شما من نشون میدم، ولی نگاه کردنش فایده نداره. فقط قول میخوام از شما بگیرم که اینها را بلافاصله یا همزمان با برنامه‌ها یا بلافاصله بعد برنامه‌ها پا میشید و انجام میدین. حتی 5-6 نفری 3-4 نفری تو خونه با همدیگه انجام بدین. مهم اینه که شما 3-4 دفعه اینا رو انجام بدین تا یاد بگیرین و دیگه اون موقع احتیاج به نوت و نوشته هم ندارید یا به فیلم من هم احتیاج ندارین. یاد میگیرین، انجام میدین و روز به روز بدنتون بهتر و سرحالتر میشه و شما که کمردرد خشک داری یا زانوی خشک داری یا شونتون اینجوری شده، بعد 2 هفته کش میبینین که بدن صاف و سرحال و قبراق میشه. امیدوارم که این برنامه هم مثمر ثمر واقع شده باشه. تا برنامه بعد و هفته بعد همه شما رو به خدا میسپارم. روزگار خوش. خدا نگهدار.